خب سلام از آنتالیا. اومدم کم راجع به سفرم صحبت کنم. خب سفرهای من این شکلی که خارج از ایران تو اپلیکیشن ورکوی عضو شدم که 64 یورو پرداخت میکنید. بعد نسبت به شهری که میخوای بری حالا ریکوست میدی و حالا شرطشون رو میخونی که چه درخواستی دارم و چیا رو بهتون میدم و از تو چیا میخوان. که من از وان رفتم آنکارا که رفتم خونه یک آدمی، اونجا یه تمیزکاری خیلی کوچیک میخواست و صحبت کردم به انگلیسی و یکم مبادله حالا دیپ کانورسیشن، یعنی مکالمه عمیق و فرهنگ و فلان و اینا و همین. 5 روز فکر میکنم آنکارا بودم و واقعا هاست خیلی خوب، واقعا شده که از بهترین دوستان. و وقتی من اونجا بودم مثلا این شکلی بود که فکر نمی‌کردم خونه یه آدم غریبم، فکر می‌کردم خونه دوستمم. بعد از آنکارا گشتم و یه جور تو آنتالیا که الان اینجا پیدا کردم. اینجا یه هاستل تازه است، یه کافه بار تازه است و هتل هم دارن که قراره من تو کارهای مثلا هاستل و بار و سوشال مدیا اینا بهشون کمک کنم. که مثلا امروز چک اوت 2 تا از اتاقا بود، رفتیم ملافا رو عوض کردیم، یه تمیزکاری خیلی لایت خیلی سبک انجام دادیم. بعد پیج اینستاگرامشون دست منه، براشون تولید محتوا میکنم. اینجا من و یه دختر دیگه هستیم به اسم بیلگه از ترکیه است که والنتیریم اینجا و قراره که امروز یه ایونتی هم اینجا برگزار بشه و ما کلا هر روز 5 ساعت میتونیم، یعنی با اینا همکاری داریم و در ازاش اقامت تو هاستل رو داریم و 2 وعده غذا. حالا مثلا امروز صبحونه خوردیم ولی مثلا بروکست فنجان برام گرفتن، نهارم قرار سفارش بدن. یه سری چیزای فلکسیبله ولی خب این شکلیه، یک سری قوانین وجود داره. فعلا شیفت کاری ما از ساعت 10 صبح تا 3 ظهره و خیلی هم باحاله و میتونی با آدم معاشرت کنیم. ولی در وهله اول چیزی که برای این سفر نیاز هست اینه که شما بتونید انگلیسی حداقل صحبت کنید که زبان انگلیسی یک زبان مشترک بین همه آدماست. اگه بلد نباشی باشین صحبت کنی انگلیسی درش اصلا نمیتونی اینجوری سفر کنی. و راجع به این که مثلا آدم میپرسن چجوری اعتماد میکنی و از این حرفا، ببین تا الان که اتفاق بدی نیفتاده، آدمای خوبی بودن. اصولا آدمایی که تو این اپلیکیشنن نگاهشون جور دیگه ایه، یعنی میشناسن این سبک آدما رو و سبک سفر رو. اگه بیای هاستل و همچین جایی که سیفه، یعنی قشنگ کیر میکنن، اوکیه همه چیز و فلان و قوانین داره برای خودش. این شکلی نیست که هر کاری بخواد بکنه. مثلا من اولین تجربه کار داوطلبانم تو ایران خیلی بد بود که بذار اسمشون رو بگم، گلس فارم تو سومه سرا بود که من با یکی از دوستام رفتیم، با کل روز داشتیم کار میکنیم و اولین تجربه بود و حس میکردم که خب ما داریم مفتخوری میکنیم. به ما تیراهن دادن جابجا کنیم، تمیز کنیم، ضد زنگ بزنیم، کل صبح تا غروب ما داشتیم این کار میکنیم و اصلا کل تایمی که ما اونجا بودیم وقت نکردیم حتی بریم بگردیم جایی رو. ولی خب جای دیگه خارج از ایران و یا جاهای دیگه والنتیرینگ من خیلی عالی بود، ولی خارج از ایران بیشتر پایبندم به این قوانین و وقتی تو میشناسی میتونی صحبت کنی که نه اینه فلانه، بر من باید این شکلی باشه، میتونی حقتو بخوای و صحبت کنی باشون. بعد دیگه چی بگم براتون، آنتالیا خیلی شهر خوشگلیه، واقعا خیلی خوشگله. ولی خب موقعیتی که من الان توش هستم از دیروز این حس بهم دست داد، رفتیم یه جای خیلی خوشگله ولی از نظر بصری واقعا اینکه چشام میدید میگم وای چقدر خوشگله، ولی اینو عمیقا از در قلبم احساس نمی‌کردم چون یک احساس غربت فهمیدم که از احساس غربتی که دارم میکنم که یک همزبون اینجا ندارم و من کل روز دارم انگلیسی با آدمو صحبت میکنم. خیلی هم با دوستان ویدیو کال کردم که حرف بزنم فارسی مثلا فلان اینا، ولی من مثلا قبلا ترکیه اومده بودم، ارمنستان رفتم، عراق رفتم، افغانستان رفتم، ولی خب هر 4 تا کشوری که رفتم قبلا یک آشنایی حالا از خانواده‌ام یا دوستم با هم بوده، ولی الان این سفر کاملا بدون هیچ کسم. و خب شما مثلا تو خود ایران وقتی داری سفر میکنی از یک شهری میری یه شهر دیگه، اینجوری که
خب مثلا ایستگاه اتوبوس کجاست، وقتی رسیدم چجوری برم فلان جا. فکر کنم همزبوناتن، ولی خب وقتی توی کشور دیگه‌ای خیلی سخته، به خاطر اینکه اصلا نوع مثلا حمل و نقلاشو نمیشناسی، نمیدونی که مثلا وای تو آنکارا من مثلا تو همه جای ترکیه این شکلیه، واسه مثلا لاینای اتوبوسشون شماره هست که مثلا این لاین اتوبوس این محله ها رو رد میکنه و فلان و من نمیتونستم بفهمم، ولی خب یعنی هاستم خیلی کمکم میکرد. مثلا میخوای بری از خونه جایی بعد این دوتا لاین سوار شی و چیزی که از من تا الان سیم کارت نگرفتم و وقتی کافه میرم یا خونه یه هاستم هستم یا تو اقامتگاه هاستل هستم به اینترنتشون دسترسی دارم، ولی وقتی خودم میخوام برم بچرخم اینترنت ندارم. راهکارم فعلا تا الان این شکلی بوده که وقتی اینترنت دارم مثلا اینجا میخوام برم مثلا یه لوکیشن دیگه ای نزدیک اینجا راه برم، وقتی آنلاینم لوکیشن رو میزنم که میخوام قدم بزنم و وقتی اینترنتم قطع میشه مپم هست و میرم و نگاه میکنم، سعی میکنم چشمی جاده ها رو، مسیرها رو، کوچه ها رو حفظ کنم که بتونم راحت برم بیام. ولی خب مثلا دیشب اینجا خیلی کوچه های شبیه همه، بعد دیشب گشنم بود واسه شام رفتم دوباره یه غذایی دارن اینجا چی کوفته، خیلی هم خوشمزه است، مثل فلافله که هر جا پیدا میشه ولی خوشمزه است، خیلی خوشمزه است. پریشب رفته بودم یه مغازه چی کوفته خورده بودم، خوشمزه بود. دیشب دوباره رفتم دنبال اون مغازه و این دیگه هی گشتم 40 دقیقه گم شدم، ولی تا دارم دیدم که خب پیداش میکنی دیگه و مسیر برگشت رو بلد بودم، مسیر رفت رو گم کردم. این شکلیه. خیلی مثلا بازم اینجا آدمای خیلی خوبی هن و ولی این داستانی که تنهایی هم زبون نداری. داشتم دیروز به یکی از دوستان میگفتم که شکل جنس احساسم از اینه که یک ماهی تو تونگم و همه چی رو دارم میبینم، زیبایی ها همه چی رو، ولی یعنی در اصل یک آدمی تو تونگم، میدونی وقتی دیدی آدم تو آب حرف میزنه صدای نمیره فلان، این شکلی هم یکی کنار مثلا این شکلی هم که مثلا اینجوری که مثلا فران دوستم اینجوری بودم که فلان نگاه کن اینجا چقدر خوشگله مثلا نه فلان یک چیزی، به خاطر اینکه من الان دیگه انگلیسی خوب حرف میزنم ولی خب احساسات هم تو انگلیسی حرف زدنم خیلی کمه، نمیگم چی نیست و فلان اینا ولی خب خیلی کمه. فکر میکنم بابت اینه و دیشب یک لحظه این شکلی شدم که میخوام برگردم و ذهنم داشت فشار می آورد که هیچکی اینجا نمیتونه با فارسی حرف بزنه، تو رو احساسات رو درک نخواهند کرد، در صورتی که ذهنم بود و گفتم که خب این موقعیت جدیده و باید بمونی توش. و دیشب خب من حساسیت دارم به دود سیگار و به اینجا به آدما نگفته بودم، سیگار کشیده بود یکی کنارم و شب موقع خواب هی سفره میکردم و خس میکرد سینم، نمیتونستم بخوابم، نفسم تنگ بود و متاسفانه اسپریم رو ایران جا گذاشتم. دیگه ساعت نزدیک یکی شب نصف شب بود، به صاحب هاستل پیام دادم که همچین اسپری شما دارید؟ گفتش که نه ولی مثلا میتونید به داروخونه شب و روز بگیرید. گفتم برای من لطفا لوکیشنشو بفرست. گفت الان میخوای؟ گفتم که آره، اصلا حالم بد بود، ذهنی به هم ریخته بودم و میدونم که من الان اسپریمو میخوام، با اینکه مثلا دیگه با نفسای عمیق و اینا بهتر شده بودم ولی اینجوری بودم نه من اسپریمو میخوام و گفت تنها نرو من باهات میام. میگم آدمای خوبی ام واقعا و مثلا شاید بگم نیم ساعت کمتر 25 دقیقه راه رفتیم تا داروخونه که 24 ساعت باز باشه، خرید کردیم، نشستیم یکم حرف زدیم، از همین احساسات هم گفتم و یک دلگرمی قشنگی این آدم به من داد با صحبت کردن و فلان و اینا و امروز و اینجوری بودم دیشب که بخواب فردا یک روز جدیده و امروز بهترم، خیلی بهترم ولی یکم باید زمان بدم به خودم که اصلا انگار که وارد یک چیزی اینجا انقدر متفاوت نیست، ولی برای منی که از درون این شکلی که وارد یک دنیای جدیدی شدم و ارتباط گرفتن رو باید به این شکل بچرخونم. یعنی من قبلا با آدم‌های اطرافم یه شکل دیگه خیلی راحت تو ایران ارتباط میگیری، احساس نزدیکی میکنی، من تو هر شهری میتونم برم مثلا 2 قدم راه بری، 2 کلمه حرف میزنی
واسه حداقل کافه رفتن 2 تا دوست پیدا میکنی فلان، ولی اینجا این شکلی که فرق میکنه، اون احساسه رو ندارم و خب راحت هم نمیشه اعتماد کرد با هر آدمی رفت و فلان. ولی خب مثلا یک دختری اینجا هست که خب ما با هم الان جور شدیم، یکم هنوز ندارم احساس نزدیک بودن رو بهش، ولی خب مثلا قرار بعد ساعت 3 که تایم کاریمون تموم میشه با هم بریم دریا شنا کنیم. یکم اینجوری هم که اوکی خودم، ولی خب نه میخوام یکم شل کنم و برم. و واقعا داشتم فکر میکنم که آدمایی که مهاجرت کردن الان یه ذره فکر کنم میفهمم که چقدر سختی دارن میکشن، مخصوصا اونایی که تنهایی مهاجرت میکنن میرن. خیلی چیز سختی، خیلی که تو پای این تصمیمت بمونی. در نهایت باز من میدونم که قراره برگردم به ایران، ولی تایمش معلوم نیست، ولی هر وقت بخوام میدونم که میتونم برگردم به ایران. ولی آدمایی که مهاجرت میکنن دمتون گرم واقعا. یه ذره میتونم الان بگم که کاملا درکتون میکنم. و دیگه همین دیگه، بریم ادامه ماجرا ببینیم چه شکلی میشه. دوباره ویدیو میذارم براتون.